درود و سلام بر همه حافظ دوستان، چه در ایران و چه در شبه قاره و چه در هر کجای جهان. یادروز حافظ رو گرامی می‌داریم و در این چند دقیقه بخوایم بدونیم که رمز اینکه حافظ رو در ایران و شبه قاره و جهان دوست می‌دارند چیست؟ رمز ماندگاری شعر حافظ در میان تمام اقوام، چه به زبان فارسی و چه ترجمه آن به زبانهای زنده دنیا چی هست؟ در واقع چند تا دلیل برای دوست داشتن حافظ میان مردم، علت حافظ دوستی مردم. حالا خواص رو من کاری ندارم. یکی انس و الفت مردم هست به شعر حافظ. خب چرا با شعر حافظ فال میگیرن مردم و در واقع تفاعل میزنن؟ یعنی در کارهاشون با اشعار حافظ تفاعل میزنن و درستی و یا نادرستی اون کار رو میخوان، مشورت میکنن با حافظ با تفاعل زدن. فال حافظ یک نوع دوستی و پیوند عمیق مردم با حافظ هست، اینقدر که شعر حافظ رو آینه زندگی خودشون میدونن و کلمه از شعر حافظ رو به فال نیک میگیرند تا کاری رو که در پیش دارن انجام بدن. مدت 700 سال شعر حافظ در مکتب خونه ها خونده می شده و کتاب درسی بوده و جزء مواد درسی مردم بوده. خب این هم یکی از دلایل این که مردم همیشه با حافظ مأنوس بودن، چرا که کتاب درسیشون بوده، چه در ایران و چه در شبه قاره. گزارش های فراوانی ما داریم که حافظ رو میخوندن. علاوه بر این خب شعر حافظ رو در ایران و شبه قاره به مناسبت های مختلف در جشنها و سرورشون به کار میبرند. مثلا در شب یلدا همه مردم دیوان حافظ رو باز میکنند و میخونند، یا به هنگام سال نو در کنار قرآن حافظ هم، دیوان حافظ هم وجود داره و مردم سال نو رو با اشعاری از حافظ آغاز میکنند. در سایر مراسم هم حافظ خوانی رواج داره. در شبهای دراز زمستان مردم حافظ میخوندن. حافظ میشه گفت که حافظه مردم ایران شده و به نوعی مردم با شعر حافظ مأنوس شدن. اون هم به خاطر جامعیت شعر حافظ هست، پاسخگوی همه احوالات و همه روحیات و نیازها و خواستهای درونی مادی و معنوی همه انسان ها هست. این است که شعر حافظ پیوند عمیقی با زندگی مردم داره و مردم با علاقه‌ای که دارند شعر حافظ رو میخونن و از حفظ میکنن. خب خود شعر حافظ هم با عناصری از زندگی مردم پیوند خورده، یعنی یک رابطه دو طرفه هست. هم حافظ با مردم پیوند عمیق داره، هم مردم با حافظ تونستن پیوندشون عمیق کنن. دلیلش هم این هست که حافظ از عناصر مادی و معنوی زندگی خود اونها بهره گرفته و باشون صحبت کرده. مثلا عناصر مادی و معنوی که در فرهنگ عامه و مردم وجود داره
متفاوت هست. مثلا عناصر مادی مثل آلات موسیقی، ابزارهای جنگی، وسایل نقلیه، نمیدونم ابزارهای کشاورزی، وسایل زندگی، همه اینها تبلورش در شعر حافظ هست. مزرع سبز فلک دیدم و داس مه نو، یادم از کشتی خویش آمد و هنگام درو. در واقع اینجا حافظ با اون اصطلاحات و ابزارها و موتیف های کشاورزی با مردم صحبت کرده. مزرع سبز فلک دیدم و داس مه نو، ماه تازه رو به داس تشبیه کرده، فلک رو به مزرعه تشبیه کرده. یادم از کشته خیش آمد و هنگام درو. ببینید اینا رو مردم خوب میفهمن چون تجربه شو دارن. محتسب نمیداند اینقدر که صوفی را جنس خانگی باشد همچو لعل رمان. این جنس خانگی اصطلاح عامیانه است. جنس خانگی این اون چیزی رو که در منزل و در خفا درست میشه و این احتمالاً همون شراب باشه، یا از مسکن، بناها و شهرها و معماری در شعرش ما میبینیم نشانهای فراوان است. برای مثال به نیم جو نخرم تاق خانقاه و رباط، مرا که مصطبه ایوان و پای خم تنبیست. ببینید تاق، رباط، مصطبه، ایوان، تنبی، ببین اینا همه اصطلاحات معماری و شهرسازی و چیزی هست که در بناها به کار میره و وجود داره. یا مثلا از خوراک‌های فراوان صحبت کرده حافظ، خوردنی‌ها، نوشیدنی‌ها، داروها، عطریات. لخلخ سای شد صبا، دامن پاکش از چه روی، خاک بنفشه را مشک ختن نمی کند. خاک بنفشه زار را مشک ختن نمی کند. ببینید لخلخه نوعی از معطرات، عطریات هست که آمیخته از چندین ترکیب خیلی زیبایی هست از انواع و اقسام عطریات مثل عود، قماری، لادن، مشک، کافور و اینها رو با هم مخلوط میکردن و لخلخ سای. ضمن حالا اینکه خب لخلخه نوعی دمپایی هم بوده در قدیم که به اصطلاح لخلخ میکرده راه میرفتن موقع راه رفتن. حالا میگه لخلخ سای شد صبا، ایام تناسب شد، توجه بفرمایید. لخلخ سای شد صبا، دامن پاکش از چه روی، خاک بنفشه زار را مشک ختن نمی کند. یا مثلا از پوشاک زیادی نام برده در شعر خودش، انواع لباس ها، کفش ها، وسایل جنگی، لباس های کار. ماجرا کم کن و بازا که مرا مردم چشم، خرقه از سر به در آورد و به شکرانه بسوخت. این خرقه از تن دار، اولا خرقه که خب از ملبسات صوفیه هست، خرقه از تن در آوردن و به شکرانه سوختن خودش دلالت داره بر آیین‌های صوفیانه. ماجرا گفتن، اینجا میگه ماجرا کم کن. ماجرا گفتن یکی از آیین‌های صوفیه بوده که وقتی میان دو صوفی نقاری پیش میامد، یکی که مقصر بود در واقع میرفتن پیش شیخ، اون کسی که مقصر بود باید یا هر دوشون در پاماچان یا پایماچان خانقاه یعنی درگاه باید بر پای قرامت، بر یک پای قرامت یک پا میستادن و با دست چپ گوش راست و با دست راست گوش چپ، به این ترتیب بر یک پا باید میستادن تا زمانی که شیخ اونها رو ببخشاید. در این صورت باید میرفتن و از بازار یک تحفه هدیه کادویی تهیه میکردن، میآوردن به همه میدادن. حالا آب بوده، خرما بوده، هر چی بوده باید میدادن. و اگر نبود باید صوفی خطاکار خرقش رو از تن در میآورد و به شکرانه میسوزاند. یکی از جاهایی که خرقه سوزی روا بوده در این مورد بوده. و دستار از سر می افکند، دستار از سر افکندن، چون اصلا جایز نبوده کسی دستارش رو از سرش برداره مگر در این همچه خطایی که میکرد، باید دستارش رو در می آورد و خرقش رو می سوزند. پس
در همین بیت کوتاه میبینید چقدر فرهنگ متراکم هست از زندگی صوفیه. ماجرا کم کن و بازا که مرا مردم چشم، خرقه از سر به در آورد و به شکرانه بسوخت. خرقه سوزی به شکرانه و اون خود خرقه که لباس هست. و در مورد پیشه ها و مشاغل چقدر صحبت کرده. یار دلدار من ار قلب بدین سان شکند، ببرد زود به جانداری خود پاداش است. جانداری یک شغل بوده. خب یعنی در واقع ببرد زود به جانداری خود پادشاهش. پادشاه رو به جانداری. جاندار کی بوده؟ محافظ شاه بوده. در واقع کسی بوده که در واقع گارد شاه بوده و محافظ شاه بوده. جانداری پس شغل بوده. در مورد اقتصاد و معیشت و اینکه مثلا باور به پول حرام و صرف کار حرام میشه و میگه نقد دلی که بود مرا صرف باده شد. نقد دلی که بود مرا صرف باده شد، قلب سیاه بود از آن در حرام رفت. این یه اعتقاد باوره و مثلا هست که پولی که از راه بد به دست میاد در راه بد هم هزینه میشه، خرج میشه، در صرف حرام هم میشه. یا مثلا در مورد مسائل آموزشی و تربیتی و استفاده از ابزار مکتبخانه در شعر، گر دست دهد خاک کف پای نگارم، بر لوح بصر خط غباری بنگارم. خط غبار از انواع خطوطی بوده که در مکتبخانه ها هنگام مشق دانش آموز یاد میگرفته. بعد بر لوح بصر، لوح هم اون تختی بوده که با خودشون میبردن، حالا یا این لوح خشتی و گلی بوده یا این لوح حلبی بوده. گر دست دهد خاک کف پای نگارم، بر لوح بصر خط غباری به نگارم. در واقع تمام تصویرسازی های حافظ میبینید با ابزار و اشیایی بوده که پیرامون مردم بوده. چرا؟ برای اینکه مردم کاملا متوجه اون بشن. یا عناصر معنوی در شعر حافظ فراوانه. جرعه فشاندن بر خاک اشاره بر یک آیینی داره که وقتی میخواستن شراب بخورن جرعه‌ای بر خاک میافکندن. برای اهل قبور و آب در گور ریختن و شستن گور هم به همین منظور بوده و شاید در همین راستا. اگر شراب خوری جرعه‌ای فشان بر خاک، از آن گناه که نفعی رسد به غیر چه باک. جرعه بر خاک فشاندن. یا سر تراشیدن قلندران، هزار نکته باریک‌تر ز مو اینجاست. نه هر که سر به تراشد قلندری داند. این نشون میده که قلندران سر میتراشیدن، سرشونو میتراشیدن. قلندران گروهی از شیفتگان و عارفانی بودن که در واقع برای اینکه در چشم مردم بد بیان و مردم از اونها پرهیز بکنن، تمام مو، ابرو و تمام ریش، محاسن همه رو میزدن و در واقع اینجا حافظ به این شیوه قلندری اشاره داره که نه هر که سر بتراشد، و البته در بعضی نسخ هست که نه هر که سر نتراشد، چون قلندرانی که در ماورا و نهر بودن معروف است که اینها به خلاف سر نمی تراشدن، مویشون رو بلند می کردن. به هر حال هرچی باشه نشون میده که فرهنگ اون دوره قلندری در شعر حافظ اینجوری تبلور داره. یا مثلا در مورد آیین‌های ملی و میهنی، در مورد ماه رمضان، ماه نوروز، در مورد یلدا، همه این ایام ما در شعر حافظ نشانه‌های فراوان داریم. مثلا در مورد میر نوروزی میگه سخن در پرده میگویم، چو گل از غنچه بیرون آی، که بیش از 5 روزی نیست حکم میر نوروزی. و میر نوروزی کی بوده؟ حاکمان 5 روزه‌ای بودن که به جای شاه 5 روز اول به حکومت می نشستن و شاه کنارگیری میکرد و این میر نوروزی
برای اسباب شادی مردم کوچه ها در میان کوچه ها راه میرفت و با یه عده زیادی یک دست راستی و یک دست چپی داشت و این مشاوران و وزیران او هر حکمی رو که این میر نوروزی میدادن باید اجرا میکردن و معمولا یکی از کاراشون این بود، این میر نوروزی که فرمانهای مسخره میداد که مردم در واقع به شادی واداشته بشن و شادی بکنن، یا مثلا پولهایی رو از افراد قوی میگرفت و افراد ضعیف میداد. این میر نوروزی به هر حال میر نوروزی داستان خیلی مفصلی داره، خیلی هم رواج داشته. تا همین امروز هم ما در خیلی از روستای ایران میر نوروزی داشتیم و این کار رو انجام میدادن. به هر حال پس ببینید که مردم از شعر حافظ از همین فرهنگ مردم برآمده. یا مثلا راجع به هنرهای قومی، مثلا موسیقی، رقص، نمیدونم صنایع دستی، هنرهای نمایش، همه چیز در شعر حافظ هست. دلم از پرده بشد حافظ خوش لهجه دلم از پرده بشد حافظ خوش لهجه کجاست، تا به قول و غزلش ساز و نوایی بکنم. قول و غزل دو تا اصطلاحه در موسیقی. قول و غزل که خب غزل حافظ هست، قول خوندن، یعنی قوال هایی که شعر رو میخوندن، چون غزل همیشه یه خواننده داشت که گاه خود شاعر بود و یا کس دیگری شاعر رو میخوند و در واقع به این میگفتن قول و غزل، یعنی خوندن به آواز شعر شاعر. یا در مورد اصطلاحات موسیقی که در شعر حافظ، هر که چون لاله کاسه گردان شد، زین جفا رخ به خون بشوید باز. کاسه گردان از گوشه ها و ردیف های موسیقی ایرانی هست. یا سرگرمی ها و بازی هایی که در شعر حافظ هست فراوان. مثلا در مورد شعبده بازی و رسوم شعبده بازی که اون دوره بوده، میگه بازی چرخ بشکندش بیضه در کلاه، که از کارهایی که در واقع شعبده بازها میکردن. بازی چرخ بشکندش بیضه در کلاه، آن را که عرض شعبده با اهل راز کرد. یا در مورد مثل ها و کنایات و بومی سرود ها و همه اینها که فراوان در شعر حافظ دیده میشه. بلبل از شاخ سرو به گلبانگ پهلوی میخوام دوش درس مقامات معنوی. این گلبانگ پهلوی آوازهای به زبان پهلوی یا پهلویات، اون چیزی که ما امروزه بهش میگیم پهلویات هست. یا مثلا مرغان باغ قافیه سنجند و بزلگو، تا خواجه می خورد به غزلهای پهلوی. غزلهای پهلوی همون پهلویات بوده. که یا مثلا کنایات فراوانی که در شعر حافظ هست. شوخی نرگس نگر که پیش تو بشکفت، چشم دریده ادب نگاه ندارد. چشم دریده این یک نوع پشم هست دیگه، یه نوع دشنامه. چشم دریده الان هم ما میگیم با آدم های خیلی بی حیا، میگیم چشم دریده. دقیقا همینو حافظ هم به کار برده. ببینید در اشعار حافظ شعرهای محلی هم وجود داره به گویش شیرازی، شعرهایی که ملمع و مثلث هستن، یعنی یه بیت فارسی، یه بیت عربی، یه بیت به گویش شیرازی یا به گویش فارسی و شیرازی، که این نشون میده کاملا حافظ با شعر عامه در پیوند بوده. یا اصلا به گویش شیرازی شعر گفتگاهی. در شعر حافظ پر است از باورها و عقاید عامه مردم. اینکه دیوانه با دیدن ما شیداییش بیشتر میشه. شیدا از آن شدم که نگارم چو ماه نو، ابرو نمود و جلوگری کرد و رو ببست. یا شکستوار به درگاه آمدم که طبیب به مومیایی لطف تو هم نشانی داد. یعنی اینکه طبیبان برای شکست بندی از مومیایی استفاده میکردن. شکستوار به درگاه آمدم که طبیب به مومیایی لطفت تو هم نشان. درباره آیین‌ها و آداب و سنت‌های طبابت گذشته. یا اینکه برای دوری و چشم بد
این یکات خواندن، حضور خلوت اونس است و دوستان جمعن و این یکات بخوانید و در فراز کنید. خب این هم یا در مورد زندگی اسرارآمیز و جادوگری، مثلا حتی نعل در آتش نهادن ساحران برای پریز از چشم سخت، برای در نهان خانه عشرت صنمی خوش دارم که سر زلف و رخش نعل در آتش دارم. نعل در آتش داشتن، گذاشتن، این هم باز از آداب. به هر حال اینها و بسیاری از موارد دیگه و به خصوص ضرب المثل هایی که در شعر حافظ هست که از این فرهنگ گرفته شده. شاید حافظ یکی از شاعران باشه که بیشترین مثل ها رو داره، حدود 780 مثل و شبه مثل در شعر حافظ هست که یا مصرعش یا کل بیتش در شعر در زبان مردم افتاده دیگه به واسطه همین شعر حافظ. حالا یا خود شعر حافظ مثل شده یا این مثل هایی رو که به طریق ارسال مثل در شعر حافظ به کار رفته وارد شعر مردم شده. مثلا میگه آه که از چاه برون آمد و در دام افتاد، مثلا در مصرعی، یعنی از چاله برآمدن و به چاه افتادن. یا دستکاریش مقداری بیشتره، آسمان کشتی ارباب هنر میشکند. خب یعنی با اهل هنر جهان به جنگ است، یک همچین مسئله. یا نیکنامی میخوای دل با بدن صحبت مدار. خب یا مثلا عاقلا مکن کاری کاورد پشیمانی، چرا عاقل کند کاری کاورد پشیمانی. یا در کار خیر حاجت هیچ استخاره نیست، که این اصلا مثل خود حافظ هست که ما همیشه میگیم در کار خیر حاجت استخاره نیست، همین بیت حافظ رو به کار میبریم. و اینقدر حافظ در این کار مسلط هست که گاهی دو بیت رو به عنوان در دو مثال دو مثل به کار میبره که اصطلاحاً بهش ارسال المثلین میگن. نه هر که چهره برافروخت دلبری داند، نه هر که آینه سازد سکندری داند. پای ما لنگ است و منزل بس دراز، دست ما کوتاه و خرما بر نخیل. دو تا مثل دو اینجا هست. به هر حال حافظ از امثال عربی استفاده میکنه، از تمثیل فراوان استفاده میکنه، امثال کنایی زیاد داره، مثل با ذکر مرجعش میده، ابیات و مثال هایی که از حافظ مثل شده در زبان مردم افتاده و امروز مردم اونها رو به عنوان مثل استفاده میکنن. حالا بعضی رو خواص، بعضی رو عوام. مثلا آسایش دو گیتی تفسیر این دو حرف است، با دوستان مروت با دوستان مروت، با دشمنان مدارا. یا آسمان کشتی ارباب هنر، آنچه خود داشت بیگانه تمنا میکرد. این بیت حافظ خیلی مثل شده، مشهور شده. آن سفر کرده که صد قافله دل همراه اوست، هر کجا هست خدایا به سلامت دارش. این رو هم وقتی میگیم که میخوایم از یک سفر کرده نام ببریم، هر وقت ما یک یار سفر کرده، برادری، دوستی، پدری، مادری، کسی در سفر داریم، این برش میخونیم و برش دعا میکنیم و با دردکشان هر که در افتاد بر افتاد. و از این نوع بسیار در شعر حافظ فراوان هست. ما امیدواریم که بتوانیم با خوندن شعر حافظ و با پاس داشتن نام و یاد او از حافظ درس زندگی بیاموزیم. چرا که بیت بیت حافظ و غزل شعر حافظ درس زندگی است. با امید اون روز. خدا نگهدار.